شغل شما دقیقاً چیه؟ این سوال از اکثر آدما که میپرسی یک جواب واضح و مشخص دارن. یکی بازیگره، یکی خواننده است، یکی نویسنده است، یکی مهندسه. ولی اگه همین سوالو از آدمایی مثل ما بپرسی، با چنین چیزی مواجه میشی. بله، ما هنگ میکنیم، مکس میکنیم و نمیدونیم اصلا از کجا باید شروع کنیم. چون همه اینها رو میتونیم همزمان با هم باشیم و اگه چنین جوابی به کسی بدی قاعدتاً با چنین واکنشی مواجه میشی. پس آچار فرانسه‌ای، اینجوری که به جایی نمیرسی. مگه نمیدونی موفقیت در گروه بودن و موندن توی یک مسیره؟ یکی توی دنیای به این بزرگی با این همه تنوع فقط یکی بیخیال، مگه اسیریه؟ بله، تازه کجاشو دیدی؟ باید همین یک مسیرم تا تهش بری بلکه به یه جایی برسی. تهش. ببخشید، کسی اینجا نیست به من بگه ته یه چیزی دقیقاً کجاست؟ چه موضوع، رشته یا شغلی میتونه به بنبست و انتها برسه؟ اگه همچین چیزی شدنی بود که علم و علامت‌های سوال سالها پیش متوقف میشدن. این که شما توی یک حوزه بخوای کار بکنی اصلاً چیز بدی نیست، خیلی هم خوبه. اما من شخصاً جز اون دسته از آدماییم که دوست ندارم وقتی دارم این دنیا رو ترک میکنم و ناخودآگاه گذشتم و مرور میکنم به این فکر کنم که تمام چیزهایی که دوست داشتم انجام بدم و تجربه کنم تبدیل به حسرت شده. اونم فقط به خاطر نسخه هایی که به طور یکسان برای همه پیچیده شده. ما توی انتخاب هامون و عملکردهامون تنوع داریم. خیلی هم منطقیه، مخصوصاً اگر بدونی توی مغزت نزدیک به 100 میلیارد سلول عصبی داری که به همون اندازه هم احتمالاً تنوع نورونی وجود داره. این یعنی توی مغز ما هیچ دو نورونی شبیه به هم نیستن. این که شما کنجکاوی‌های سیری ناپذیری دارین، جستجوگرین، از مسافت بیشتر از مقصد لذت میبرین و مدام تغییر مسیر میدین، نشون دهنده یک اختلال عجیب غریب یا عدم تعهد نیست. شما فقط سبک زندگیتون با بقیه آدما متفاوته. سال 2010 امیلی وپنیک روی فرش قرمز تد در مورد آدمایی مثل من و شما که علاقه‌مندی‌های زیادی داریم صحبت میکنه. اسممون رو میذاره مالتی پتانشالایت یا چند پتانسیلی. و کتابی داره با عنوان How to be everything که من ترجمهش کردم چطور همه چی باشیم و کمی از تحقیقاتم رو بهش اضافه کردم. اما امروز میخوام به دو مسئله ریشه‌ای بپردازم که به شدت چند پتانسیلیا باهاش دست و پنجه نرم میکنن و این دو تا مسئله باعث میشن خودشون نباشن و یا ناامید باشن. موج سواری و بحران هویت. اگه بخوام موج سواری رو توضیح بدم قبلش باید منظورم رو از موج بهتون بگم. ما توی جامعهمون به سمت مطلق گرایی رفتیم. نگاهمون صفر و یکی شده. زشت، زیبا، خوب، بد، سیاه، سفید، بیکار، متخصص و چیزی که به شدت غریب افتاده حد وسط این موضوعاته. یعنی عدم درک تفاوت‌ها و عدم ایجاد تعادل. برای مثال توی شبکه‌های اجتماعی ظاهراً هرچی معروفتر باشی، موفق‌تر، خوشبخت‌تر و پولدار دیده میشی. و اگه معروفیتی نداشته باشی عملاً انگار هیچ کاره‌ای، هیچی نیستی. این همون نگاه صفر و یکیه. بعد شما بدون توجه به این که این معروفیت آیا براتون خوشی و لذت میاره یا نه، قدم توی این مسیر میذارین. این همون عدم درک خودتون با بقیه است. و بعد به صورت کاملا افراطی برای این مسیر هزینه میکنین. وقتتون، پولتون، انرژیتون. و این همون عدم تعادله. خب ما تو جامعهمون متاسفانه تو شرایطی قرار گرفتیم که ارزش‌های والای انسانی تقلیل پیدا کرد به شهرت، قدرت و ثروت. و ما هم شدیم مسیر و برده این ارزش‌های تحریف شده. و بله، این همون موجی که اومده و هر اونچه که مربوط به شخص ماست مثل افکار و عقایدمون، اهداف و آرزوهامون، سبک زندگیمون و هر چیزی که نیاز به شخصی سازی داره رو شسته و برده
و ما رو محصور کرده در یک چارچوب و تعاریف پیش‌فرض که این مسبب رفتار جمعیه یا همون موج سواری. حالا اگر بخوایم مسئولیت پذیر باشیم، باید بپذیریم که تک تک ما آدما توی ساختن این موج‌ها دخیلیم. حالا چرا موج‌ها رو می‌سازیم و یا دیگران رو مجاب می‌کنیم که سوار موج‌های ما بشن؟ ما از زمان تولدمون به واسطه عوامل مختلفی مثل ژنتیک، محیط، موقعیت‌ها و نیازهامون یک دنیای مطلوب در درونمون می‌سازیم که به واسطه این دنیای مطلوب درک متفاوتی از جهان پیرامونمون داریم و معمولاً واقعیت‌های اطرافمون رو مقایسه می‌کنیم با دنیای مطلوبمون که اگر چیزی متفاوت باشه واکنش نشون میدیم، یه رفتاری رو انتخاب می‌کنیم. به عنوان مثال، من در دنیای مطلوبم میخوام یک وکیل حاذق بشم، اما به هر دلیلی در دنیای واقعی موفق نمیشم. بعد چی کار میکنم؟ وقتی بچه دار میشم فرزندم رو مجبور میکنم که وکالت بخونه، چون میخوام ناکامیم رو به واسطه فرزندم به کامیابی تبدیل بکنم. یا به عنوان یه مشاور تحصیلی میام فارغ از علاقه و استعداد بچه فقط با توجه به رتبه کلاسیش رشته‌های پولساز بهش معرفی میکنم، کار یه دستگاه جوجه کشی رو انجام میدم. چرا؟ چون در دنیای مطلوب من مشاور آدمای موفق و آدمای ثروتمند یکی هستن. فقط کسی پول داره که موفقه، فقط کسی موفقه که پول داره. در حالی که تعریف موفقیت نسبیه و هر کسی با توجه به اولویت‌ها و ارزش موفقیت رو تعریف میکنه. مثلا موفقیت در دنیای مطلوب بچه‌ها چی میتونه باشه؟ اینکه یک کارگاه نقاشی داشته باشه، بعد با بوم و رنگ و قلمو دلبری بکنه، بعدش بره استودیوی ضبطش و اون آهنگی که خودش با عشق نوشته رو بسازه، از اون ورم بره سراغ طراحی نقشه‌های ساختمونی. و در دنیای مطلوب این بچه‌ها بررسی پرونده موکلین هیچ جایگاهی نداشته باشه. اینجاست که وقتی دنیای مطلوب والدین و مشاورین امثالهم ارجحیت پیدا میکنه به دنیای مطلوب بچه‌ها، عزت نفسشون از بین میره و نداشتن این قدرت درونی یعنی اینکه این بچه‌ها به هر جایگاه و لولی که برسن باز هم حالشون بده و این حال بد رو وارد اجتماع میکنن. در نهایت یک چرخه معیوب ساخته میشه، چرخه‌ای که اسم دیگه‌ش رو میذارم دیکتاتوری ناآگاهانه، چون مدام یا دنیای مطلوبمون رو به دیگران تحمیل میکنیم یا تحت تاثیر دنیای مطلوب دیگران قرار میگیریم. شاید با خودتون بگین خب چه ربطی به چند پتانسیلیا داشت؟ ربطش دقیقاً همینجاست. سالیان ساله که موج تخصصگرایی چند پتانسیلی ها رو در بر گرفته و اونا رو مجبور کرده کسی باشن که نیستن و تمایلی هم ندارن که باشن. اما نگاه‌ها، سرزنش‌ها، سرکوب‌ها اونها رو توی مسیری قرار داده که تعلقی بهش ندارن. به خاطر همینه که همیشه حالشون بده، لذتی نمیبرن از زندگی و احساس خوشایندی نسبت به خودشون ندارن. البته حقم داشتن، چون منبعی برای آموزش و مدیریت مهارت‌هاشون نداشتن، اما الان منبع وجود داره. اگه چند پتانسیلی هستی ازت خواهش میکنم فارغ از موج‌های در تلاطم جامعه به درونت رجوع کن و به فکر ساختن پارویی باش که خودت مسیرت رو تعیین بکنی، نه موج‌ها. بریم سراغ مسئله دوم، یعنی بحران هویت. خیلی‌ها فکر میکنن بحران هویت مختص نوجواناست، در حالی که بزرگسالان هم خیلی دوچارش میشن. مثلا ما خودمون رو با عناوین شغلی یا تحصیلی معرفی میکنیم. من میگم من دانشجوی رشته تربیت بدنی هستم، من نویسندم، من ویراست دارم و بعد به هر دلیلی اگر از اون رشته و شغل خارج بشم دیگه فکر میکنم هیچکی نیستم، هیچی نیستم، هیچ هویتی ندارم و آروم آروم حتی ممکنه افسردگی رو تجربه بکنم و این به شدت روی اعتماد به نفسم تاثیر میذاره. این موضوع در مورد اکثر آدما صادقه ها، ولی در مورد چند پتانسیلیا با ضریب بیشتری صدق میکنه. دلیلش هم کاملا مشخصه، چون اونا تغییر مسیر زیاد میدن. اما اگر اینطور به قضیه نگاه بکنید که
عناوین ربطی به هویت ندارن چی؟ وقتی ما وارد یک شغل یا رشته میشیم، شیره وجودی اون رو میکشیم بیرون. خیلی چیزا یاد میگیریم و بعد وقتی به نقطه پایان شخصی میرسیم ازش خارج میشیم. این یعنی چی؟ یعنی هر اونچه که ما نیاز داشتیم ازش رو به دست آوردیم و خارج شدیم. مثل هندونه. ما کل هندونه رو یه جا نمیخوریم که، قاچ میکنیم، طبق نیازمون ازش استفاده میکنیم. پوست هندونه میشه عناوین شغلی یا تحصیلی و آب و گوشت هندونه میشه آموخته ها و تجارب و مهارت هایی که ما به واسطه اون شغل و رشته به دست آوردیم. و بله، این آموخته ها و تجارب هستن که هویت ما رو میسازن، نه عناوین. حالا بریم سراغ این مهارت ها و تجاربی که به دست میاریم باهاش میخوایم چیکار بکنیم. ما میتونیم به واسطه اینها یک کسب و کار انفرادی یا گروهی ایجاد بکنیم و یا با ترکیب مهارت هامون میتونیم یک کار منحصر به فرد و متمایز انجام بدیم. خبر خوب اینه که ما چند پتانسیلیا هیچ وقت بیکار نمیشیم، چون خیلی کارا بلدیم انجام بدیم. ضمناً همه اینها باعث میشه ما ناامید نشیم. چرا؟ چون به محض اینکه یه دری رو به رومون بسته بشه، مغز خلاقمون شروع میکنه به پیدا کردن درهای جدید. حالا دلم میخواد نظرتون رو جلب بکنم نسبت به محیط اطرافتون که رد پای چند پتانسیلی گری کردن درش به شدت محسوسه. میگن باید از گذشته درس بگیری. پس از تاریخ شروع میکنم. چه کسایی توی تاریخمون برجسته و پررنگ شدن؟ خلاقیت ها، راه حل‌های خلاقانه، ابداعات، اختراعات از کیا بوده؟ از اشخاصی که دست روی علوم مختلف گذاشتن، اونها رو با هم ترکیب کردن یا به مسائل از زوایای مختلف نگاه کردن که تونستن تحولی رو رقم بزنن. مثل ابو علی سینا، ابو ریحان بیرونی، زکریای رازی، عمر خیام و مولانا. گفتم مولانا یه شعری سروده، من احساس میکنم برای ما چند پتانسیلی های بیقراره. میگه جمله بیقراریت از طلب قرار توست، طالب بیقرار شو تا که قرار آیدت. عاشق جور یار شو، عاشق مهر یار نی تا که نگار نازگر عاشق زار آیدت. شعر خوندم. بریم تو موسیقی. توی موسیقی هیچ تکنوتی به تنهایی شنیده نمیشه مگر اینکه کنار سایر نوت‌ها روی یک آکورد قرار بگیره تا یک ملودی زیبا بسازه. توی طبیعت عنصر جذابی که همش جلو چشمونه، آب یه چند پتانسیلیه. توی حالت جامد و مایع و گاز پیداش میشه و یه عالمه خاصیت‌های بی‌نظیر داره. توی شیمی آمفوترا چند پتانسیلی هن. چون با توجه به موادی که جلوشون قرار میگیره هم میتونن خاصیت بازی نشون بدن و هم میتونن خاصیت اسیدی نشون بدن. توی فیزیک کوانتوم اصل عدم قطعیت میگه ذرات در حالت سوپرپوزیشن هستن و هیچ ذره‌ای در حالت تک پوزیشنی نیست. و اگر بخوای موقعیت دقیقش رو پیدا بکنی، سرعتش رو از دست میدی و اگر بخوای آمار سرعتش رو در بیاری، موقعیتش رو از دست میدی. به تفسیر دیگه، اگر شما زیادی روی یک حوزه از زندگیت متمرکز بشی، سایر جنبه ها رو از دست میدی. توی ریاضی سیگما مثل ما چند پتانسیلی هست، چون مجموع مؤلفه های مختلفه یا توابع چند متغیره. تابع مثل یک زندگی میمونه و متغیرهاش همون اختیارات ماست که به ما بیش از 2 تا بی نهایت انتخاب میده. این تابع نتیجهش هر چه که باشد از ما آدم پخته‌ای میسازه. و روانشناسایی میتونن خودشونو متمایز کنن که روی یک رویکرد تعصب نداشته باشن و روی چندین رویکرد کار بکنن و متوجه بشن متناسب ترین و بهترین راهکارها برای مراجعینشون ترکیبی از چند رویکرده. خب تو این دنیای به بزرگی با این همه
عوامل و عناصر چند پتانسیلی گری، فکر نمی‌کنین منطقی باشه که آدما با این همه پیچیدگی بخوان چند پتانسیلی گری رو انتخاب بکنن؟ درسته که تخصصگرایی از انقلاب صنعتی شروع شد و کماکان هم ادامه داره و برخی نیازها رو داره رفع میکنه، اما باید یادمون باشه با پیشرفت تکنولوژی و پیدایش علم یادگیری ماشین، سیستم‌های هوشمندی ساخته شدن و میشن که در حوزه پیشفرضشون مدام در حال جمع‌آوری اطلاعاتن. این یعنی دارن متخصص میشن و این سیستم‌ها میتونن کار افراد متخصص رو با درصد خطای کمتر و سرعت بیشتر انجام بدن. هم میتونن جایگزین برخی متخصصین بشن و هم میتونن ابزار کمکی برخیشون. به عنوان مثال، توی شبکه‌های اجتماعی سیستم‌های هوشمندی وجود داره که رفتار شما رو آنالیز میکنه. با توجه به متن و تصویری که استفاده میکنین، لایک میکنین یا میبینین، پردازش میکنه و با این اطلاعات اولیه افراد یا خدمات و محصولاتی رو به شما نشون میده. این همون جایگزینی بازاریابی سنتی، نیروی انسانی و تبلیغات کاغذیه. و یا در کادر درمان، در حوزه درمان، ربات‌های جراحی که به کمک پزشکا اومدن. و ما همه اینها رو مدیون هوش مصنوعی هستیم. هوشی که خودش ترکیبی از چند علمه. دقت کنین، میبینین در حقیقت مرزی وجود نداره. علوم و رشته ها جزء از کل هستن و وقتی به هم دیگه متصل میشن ما شاهد کشف حقایق جدید هستیم. و وظیفه یه فرد چند پتانسیلی اینه که بین مرزها حرکت بکنه و ترجمان بین رشته هایی باشه که در اونها فعاله، که این خصلتش میتونه اون رو حتی اگر توی یک سازمان داره کار میکنه تبدیل بکنه به لینچپین، یک مهره حیاتی و غیر قابل تعویض. و در نهایت چند پتانسیلی بودن یک هنره. هنر شکستن مرزها، گذر از تعصبات و فتوحات پی در پی. پس لطفاً هنرمندانه از فرمان روایی زندگی چند بعدیتون لذت ببرید. متشکرم.